یا این توی اینجایی که نگاه میکنید این یه روغن سینتتیک استره. این وقتی خودشه اصلا کف نمیکنه، وقتی که کامل 100% خودشه. ولی اگر بهش روغن معدنی اضافه کنید، روغن‌های معدنی وقتی شما می روغن سینتتیک میکنید، یه مقدار روغن پای معدنی هم تو کارترتون هست. اگه 2% روغن مینرال بیاد بهش اضافه بشه، کم کم می‌بینید که تداخل ایجاد میکنه، براش ایجاد فومینگ میکنه. این هم روش تست، یعنی تست فومینگ به همین روش تو آزمایشگاه. اگه این 5% بشه بیشتر میشه. پس وقتی شما دارید روغن این ماشین رو عوض میکنید، مثلا از معدنی مینرال میرید به سینتتیک، شما باید مواظب این قضایا باشید. ممکنه آبندادون خراب بشه، ممکنه روغن اون کف کنه، مخصوصا روغن باقی مانده واکنش میده با این روغن و این بحث تداخله اینجا پررنگ‌تر میشه.